میزان تاثیرگذاری یک دادخواست معمولاً به این بستگی داره که چطور نوشته شده باشه و چطور عرضه بشه. شاید موضوع شما خیلی مهم باشه و تعداد زیادی از مردم هم بخوان از اون موضوع حمایت کنن. اما اگه دادخواست شما محکم و جذاب نباشه و فراخوان به عمل نداشته باشه، ممکنه که موفق به جلب پشتیبانی مردم نشه. اولین قدم برای نوشتن یک دادخواست مؤثر و معطوف به عمل اینه که موضوع شناسایی بشه و هدفهای اون دادخواست هم مشخص شده باشه. این شاید بدیهی به نظر بیاد، اما خیلی از کسانی که شروع به دادخواست نویسی میکنن از قبل با یک فکر روشن و برنامه ریزی شده این کار رو آغاز نمیکنن. وقتی که شما قصد انتخاب یک موضوع رو دارید، لازمه به طور مشخص صحبت کنید. فرض کنید شما نگران تغییرات زیست محیطی هستید و دلتون میخواد که یک دادخواست بنویسید و برای سیاست‌های مربوط به حفظ محیط زیست از مردم پشتیبانی بگیرید. اما این موضوع خیلی کلی و وسیعه و مسئولیت اون هم با یک فرد مشخص نیست که شما اون فرد رو خطاب قرار بدید. برای اینکه دادخواست مؤثر باشه، شما باید موضوع رو دقیق تر و مشخص تر کنید. مثلا از شهرداری محل یا فرمانداری محل بخواهید که یک کارخانه معین رو جریمه کنه. کارخونه‌ای که شما باور دارید داره آب رودخونه رو آلوده میکنه. یا اینکه از یک نماینده مجلس، از یک استان مشخص بخواهید که یک لایحه مشخصی که در صحن مجلس راجع به حفاظت از محیط زیست مطرح هست رو بهش رأی بده. با تمرکز بر یک موضوع مشخص و یک مشکل خاص که مسئولیت اون با یک فرد مشخصیه، شما میتونید همون فرد رو زیر فشار فراخوان به واکنش وادار کنید. با این شیوه دادخواست تأثیرش بیشتر خواهد شد، چون شما دارید یک فرد خاص رو که صاحب مسئولیته مجبور به پاسخگویی میکنید. موضوع دادخواست رو هم شما باید طوری مطرح کنید که بیشترین حمایت رو جلب کنه. برای مثال، اگر هدف دادخواست شما به طور مشخص اینه که کارخانه محل تعطیل بشه چون داره آبهای رودخونه رو آلوده میکنه، باید حواستون باشه که کارگرها و کارمندهای اون کارخونه ممکنه از این خواسته پشتیبانی نکنن، چون کارشون رو از دست میدن، حتی اگه خودشون نگران محیط زیست باشن. پس باید تقاضای شما طوری ارائه بشه که تمرکزش بر متوقف کردن آلودن آبها باشه که مقصرش کارخونه است. وقتی هدف جلوگیری از آلودگی باشه، اون وقت راه حل میتونه یا بهبود سیستم مدیریت مواد زائد در کارخونه باشه یا انتقال کارخونه به محلی دور از رودخونه و بالاخره شاید تعطیلی اون کارخونه. اما اگه تمرکز فراخوان شما به جای تعطیلی کارخونه بر توقف آلودگی آبها باشه، به احتمال زیاد حمایت بیشتری رو از طرف شهروندها و ساکنان اون محل جلب میکنه. این فقط یک نمونه بود از اینکه چطور نحوه مطرح کردن موضوع میتونه بر میزان جلب حمایت مردم تأثیر داشته باشه. موقع برنامه‌ریزی برای طرح موضوع در دادخواستتون باید مقداری هم وقت صرف جنبه ایمنی و امنیت کاربران بکنی، یعنی از دید سیاسی و امنیتی. شاید شما این تصور رو داشته باشین که موضوع دادخواستتون خیلی خطرناک نیست و از لحاظ سیاسی حساسیتی نداره. اما خوب که فکر کنین میبینین دولت روی اون موضوع حساسیت داره و در نتیجه کاربران و شهروندها هم اگر که به اون موضوع دست بزنن نگران امنیتشون خواهند بود. اگر بعضی‌ها بر این عقیده باشند که موضوع دادخواست شما حساسیت برانگیزه و واکنش خصومت‌آمیز دولت رو به دنبال داره، شما باید از قبل براش آمادگی داشته باشید. شاید بتونید با کمی دستکاری در طرح موضوع تا اندازه‌ای از مناقشه انگیز بودن دادخواست کم کنید. مثل همون مثال کارخونه که گفتیم، از دید شهروندها شاید جریمه کردن کارخونه کمتر از تعطیلی اون مناقشه برانگیز باشه. از طرف دیگه بعضی از موضوعات به طور ذاتی سیاسی هستند و هر شکل از مطرح کردن اونها و فراخوان دادن معطوف به عمل به هر حال ریسک و خطرناکه. اینجا دیگه مناقشه و مقابله اجتناب ناپذیره و باید این واقعیت رو قبول کرد. چند کلمه هم راجع به تیتر و عنوان دادخواست بگیم.
وقتی که تیتر دادخواست رو می‌نویسید باید به هدف کلی اون دادخواست فکر کنید. جمله بندی تیتر بر حسب همون هدف تعیین میشه. اگر خواهان یک اقدام مشخص هستید، مثل تغییر در یک قانون یا محاکمه یک فرد خاطی، همون رو به طور مستقیم در عنوان ذکر کنید. عنوان و جمله بندی باید نشون بده که شما میخواهید چه اتفاقی بیفته. این عنوان باید کوتاه و روشن باشه. عنوان اولین چیزیه که خواننده ها چشمشون بهش میفته. پس بهتره که عنوان دادخواست طوری باشه که خواننده ها کنجکاو بشن ادامه متن رو هم بخونن.